امروز تو این ویدیو بهتون نشون میدم که چجوری میتونین چشم، ابرو، بینی، لب، مو، گوش، پوست، باف رو بکشین. همه متوجه شدین؟ نه خیر. باشه دوباره میگم. امروز توی این ویدیو بهتون نشون میدم که چجوری قسمت‌های مختلف صورت مثل چشم و لب و مو و بافت پوست رو میکشم و توی بعضی قسمت‌های ویدیو ازتون سوالاتی میپرسم. خب اگه موافق هستین شروع میکنیم با سابسکرایب کردن چیز. خب توی نقاشی سیاه قلم ما همیشه از چشم شروع میکنیم چون هم انرژی خیلی زیادی داریم و هم اولین جاییه که مخاطب بهش نگاه میکنه، پس باید کامل و بدون نقص باشه. خب رسیدیم به بخشی جذاب ماجرا. ازتون یه سوالی دارم. به نظر شما در پارت بعدی چه قسمتی از نقاشی رو میکشم؟ 5 ثانیه فرصت جواب دادن دارین. چشم راست، بینی، لب. برای چشم راست با قلمو خطوط و قسمت‌های سیاه رو میکشم و تیرگی‌های کلی کار رو قرار میدم. خب دوباره باید حدس بزنین که قسمت بعدی چیه؟ گونه، مو، گوش. شروع به تیره کردن مو میکنیم.
خب ما یه چیز داریم به نام سابسکرایب، یه چیز هم داریم به نام لایک و کامنت و این چیزا. وقتی شما اینا رو با هم فشار بدی، ببین چه گندی بار اومد. خب بریم آقا، بریم، ولش کن. ای بابا چه کم کم میریم به سمت جزئیات. آروم آروم وارد مرحله بافت پوست میشیم. دیجی موزیکو عوض کن. تو این مرحله شروع میکنیم به کشیدن روشنایی های مو و حالت کلی موها.